اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن، بشین و گوش کن به داستان این و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود 22 شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میخونم. یادتون نره که حتما کانال ما رو در یوتیوب سابسکرایب کنید و اگر این ویدیوکست رو دوست داشتید لایک و کامنت رو هم فراموش نکنید. امیدوارم که از شنیدن این اپیزود لذت ببرید. اما داستان فرود سیاوش اگر پرکششتر از داستانهای دیگه نباشه از رنج عمیقی آکنده است. اگر یادتون باشه سیاوش وقتی به توران رفت با دختر پیران اول ازدواج کرد و این دو عاشق و معشوق بچه‌ای به دنیا آوردن به نام فرود. اما برای ادامه نسل پادشاهی سیاوش اون با دختر افراسیاب فرنگیس برای بار دوم ازدواج کرد و کیخسرو به دنیا آمد. بعد هم که سیاوش کشته شد کیخسرو رو ایرانی‌ها با چنگ و دندون می‌جستن و در نهایت پیدا کردن و به ایران برگردوندن. اما جریره بیشوهر و فرود بدون پدر باقی موند و هر لحظه بیم این بود که چون فرزند سیاوشه در توران سرش رو بزنن. برای همین جریره مادرش از همه چیز و همه کس برید و با پسر به نقطه دوردست در کوه یعنی سرزمین کلاته رفتند. فرود بدون هیچ نگاه و آرزویی برای سلطنت ایران به آرومی روزگار می‌گذروند. اما طوس با سپاه وقتی به پایین کلاته رسید دید 2 نفر با اسب بر فراز کوه ایستادن و اونها رو نگاه میکنن. گمون کرد که اونها جاسوسن. برای همین خشمگین شد و دستور داد هر کس که میتونه اون 2 نفر رو از کوه پایین بیاره و هلاک کنه. چند تا از پهلوان‌ها به طوس گفتن که ما فکر میکنیم این 2 نفر یکیشون خود فرود برادر کیخسرو باشه. طوس اما آشفته شد و با خشم دوباره فریاد کشید که به سمت کوه بتازید، اونها رو بگیرید و اگر نیومدن اونها رو بکشید و بعد به من خبر بدید که اونها کی هستن. بهرام یکی از پسرهای گودرز هی به اسب زد و به سمت کوه تاخت. فرود به تخار گفت این پهلوانی که داره بالا میاد کیه که از ما اندیشه‌ای نداره و به تاخت داره به سمتمون میاد؟ تخوار گفت گمونم از گودرزیانه، اما نام و نشونشو نمیدونم. از لباسش حدس میزنم که از گودرزیان باشه. بهرام به سمت بالای کوه رفت و بلند پرسید که کی هستی؟ مگه آوای کوس سپاه ایران رو نشنیدی؟ ما که با تو تندی نکردیم، چرا با ما تندی میکنی پهلوان؟ سخن نرم گوی جهان دیده مرد، میارای لب را به گفتار سرد. نه تو شیر جنگی نه من گوره دشت، بر این گونه بر ما نشاید گذشت. ازت سوالی میپرسم جواب اونو بده و منو شاد کن. سالار این سپاهی که اون پایینه کیه؟ سپهدار طوس که با اختر کاویانه. چرا از بهرام نامی نبردی؟ من در آرزوی دیدن اون از خاندان گودرزیانم. بهرام که شگفت زده شده بود گفت شیرمرد، کی از بهرام و گودرزیان با تو حرف زده؟ تمام این اسما رو از مادرم شنیدم. همیشه در این آرزو بودم که گردان سرزمین پدرم از نزدیک ببینم. به من گفت وقتی به سپاه ایران رسیدی سراغ بهرام رو بگیر، چرا که اون با پدرت همشیر بوده. ای نیکبخت، توی باران خسروانی درخت، فرودی تو ای شهریار جوان که جاوید بادی و روشن روان. خاندان سیاوش روی تنشون یه نشون دارن، اونو به من نشون بده. فرود بازوش رو بالا زد و خال سیاه خاندان سیاوش رو به بهرام نشون داد. بهرام از اسب پایین اومد و در برابر فرود سر به خاک گذاشت. فرود هم پایین اومد و روی سنگی نشست. بعد به بهرام گفت ای سرافراز مرد، دو چشم اگر زنده دیدی پدر، همانا نگشتی از آن شادتر.
من روی این تیغ کوه بالا اومدم تا بپرسم سالار این سپاه کیه، تا اینکه جشن بزرگی در خورش برپا کنم. بعد از اونم همراه شما برای کینخواهی سیاوش پدرم به توران میام. حالا پیش سپهدار توس برو و بگو قدم به چشم ما بگذره. ای شهریار، هرچه گفتی رو به توس میگم و لطف تو رو میرسونم، اما آگاه باش که توس سپهبدی خردمند نیست و با خاندان شما سر سازش نداره. خودشم در هوای شاهی بوده. حالا هم حواست باشه هر کسی جز من اگر به دیدن تو اومد نباید تو رو بشناسه، چرا که توس به من دستور داد تا وقتی به کوه رسیدم از نام و نشونت بپرسم و فقط با زبان گرز و شمشیر حرف بزنم. بهرام این رو که گفت به اسب نشست تا برگرده. فرود گرز زرنشانی رو از کمرش باز کرد و اون رو به بهرام داد و گفت این رو از من به یادگار داشته باش پهلوون. بهرام از کوه پایین اومد، پیش توس رفت و گفت سپهبد، اون کسی که روی کوه ایستاده فرود فرزند اول سیاوشه. در دل شیفته ایران و پهلوانای ایرانی و در دلش آرزو داره که به قلعه وارد شیم و چند روزی رو مهمونش باشیم. چون این داد پاسخ ستمکار توس من بهت دستور دادم اونو پیش من بیاری، چرا مشغول گپ زنی شدی؟ اگر اون شهریاره پس من کیم؟ ترک زاده ای مثل زاغ سیاه به کوه نشسته و راه سپاه ایرانو گرفته، تو رفتی و باهاش داستان گفتی؟ ازش ترسیدی؟ توس رو به پهلوانها کرد و گفت کسی رو میخوام که به این کوه بره و سر اون ترکو برای من بیاره. بدو گفت بهرام که ای پهلوان، مکن هیچ برخیر تیر روان، بترس از خداوند خورشید و ماه، دلت را به شرم آور از روی شاه، که پیوند اوی است و همزاد اوی، سواریست نامآور و جنگجوی، که گر یک سوار از میان سپاه، شود نزد آن پرهنر پور شاه، ز چنگش رهایی نیابد به جان، غماری همی بر دل شادمان، اگر 100 تا سوارم بفرستی یکی زنده بر نمیگرده. اما توس گروهی رو به سمت کوه فرستاد. بدیشان چنین گفت بهرام گرد که این کار یک سر مدارید خورد، بدان کوه سرخیش کیخسرو است، که یک موی او به ز 100 پهلو است، هر آن کس که روی سیاوش بدید، نیارد ز دیدار او آرمید. پهلوانها تا این حرف بهرام رو شنیدن عقب نشستن، اما داماد توس جلو اومد و اجازه خواست تا اون دستور توس رو اجرا کنه. ریو چاپلوس که 40 خواهر داشت و تنها پسر پدرش بود جلو اومد. فریبنده و ریمن و چاپلوس، جوان و هنرمند و داماد توس. وقتی ریو آماده نبرد شد به اسب نشست و به بالای کوه رفت. تا به نزدیکی قلعه رسید فرود به تخار گفت یه سوار داره میاد اما بهرام نیست، خوب نگاه کن ببین میشناسیش، سر تا پاش غرق در آهنه. اگه برای جنگ اومده باشه مطمئن باش اونو در دامن 40 خواهرش میخوابونه. فرود ایستاد تا ریو نزدیک بشه. اون وقت کمان رو کشید و تیر رو داخل کمان گذاشت، زه رو بالا برد و تیر رو رها کرد. تیر هوا رو شکافت، به کلاه خود رسید، از اون گذشت، سر و کلاه رو به هم دوخت. اسب ریو شتابان به سمت اردوگاه برگشت، اشک خون به چهره توس غلتید. چون این داستان زد یکی پرخرد، که از خوی بد کوه کیفر برد. توس وقتی کشته شدن دامادش رو دید با خشم به پسرش زراسپ فرمان داد زره بتن کن و به کینخواهی به جنگ فرود برو، وگرنه خودم به میدان میرم. چون این گفت پس پهلوان با زراسپ که بفروز دل را چه آذرگوش اسب. زراسپ لباس جنگ پوشید و روونه کوه شد. فرود دوباره از تخار پرسید این یکی پهلوانی که داره به سمتمون میاد کیه؟ این پسر توس و اسمش زراسپه. باید این رو هم از اسب پایین بکشم تا سپهدار توس بفهمه من به دنبال آشتی بودم نه جنگ. فرود هنوز زراسپ نرسیده با کمان آنچنان تیری به سمتش پرتاب کرد که با جوشن و زین اسب تنش رو به هم دوخت. خروش از سپاه ایران بلند شد و توس با چشمی خونبار زره پوشید و خودش به زین اسب نشست و به سمت بالای کوه تاخت. از خشم دندان به هم میسایید و اشک
مثل قطره‌های خون روی گونه‌هاش می‌دوید. تخار وقتی سپهبد ایرانو دید گفت برآمد ابر کوهی دمان، سپهدار توس خودش داره به سمت ما میاد. هیچ رنجی نیست، من آماده‌ام تخار. نه، توس مثل اونای دیگه نیست. باید بریم داخل دژ و در رو به روش ببندیم. تو پسر و دامادشو کشتی. فرود تندی کرد که حالا وقت رزمه، به جنگ باید مردانه دل داد، نه آب بر آتشش ریخت. تو سواری هستی که کوه رو جابجا میکنه، اما ایرانی‌ها 30,000 نفرن. اگه به کوهسار بالا بیان یارای مقابله باهاشونو نداری. فرود بالاخره تصمیم گرفت به حرف تخار گوش کنه و به سمت دژ برگرده. اما داخل دژ 80 دختر ماهرو و پرستنده فرود بودن که به بالای دیوار دژ اومده بودن و جنگ فرود رو تماشا می‌کردن. فرود هم از این می‌ترسید که پیش این دختران ماهرو خار بشه. این بود که افسار اسب رو کشید و برگشت سر جای اولش بالای کوه. تخار که میون راه برگشت به قلعه بود گفت ای شاه، به هوش باش. تو سپهدار و سپاه ایرانه. بهتره که اول اسبشو بزنی، چرا که شاهان هرگز پیاده به جنگ نمیرن. توس هم شاهزاده است، بهتره که بهت نرسه. هنوز تخار حرفش رو تموم نکرده بود که فرود کمانش رو کشید و تیری به سمت توس رها کرد که اسب سپهدار توس از پا در اومد. توس هم پیاده به سمت اردوگاه برگشت. اما این اتفاق باعث شادی و خنده اونهایی شد که بر دیوار دژ بودن. پرستندگان خنده برداشتند، همین نعره از چرخ بگذاشتند. گیو از کار فرود خشمگین شد و گفت کار این جوان از حد گذشته. پس این شد که گیو خودش به اسب نشست و به سمت فرود تاخت. اسب گیو به میون راه رسید که فرود از تخار پرسید این یکی دلاور دیگه کیه؟ این همون پهلوانیه که دست پدر بزرگ تو پیران رو بست و کیخسرو رو به ایران برگردوند. زره پدر تو رو به تن داره. تیرت به زرهش آسیبی نمیرسونه. اسبش رو بزن، بلکه پیاده به بالای کوه نیاد. فرود کمانش رو زه کرد و با یک تیر اسب گیو رو هم از میون برداشت. گیو با اسب زمین خورد و از دیوار دژ نعره خنده و شادی دخترها بلند شد. بیژن وقتی رنج گیو پدرش رو دید گفت از اسبم پایین نمیام تا مگه کشته بشم یا فرودو بکشم. بزرگان هر کاری کردن که بیژن به میدان جنگ نره، نتونستن مانعش بشن. گیو وقتی از رزم پسرش آگاه شد، زره و کلاه خودش رو بهش داد. فرود باز هم از نام و نشون این جنگجو پرسید و تخار گفت که این پسر گیوه. فرود اسب بیژن رو هم از پا در آورد، اما بیژن پای پیاده تیرها رو رد می‌کرد و به سمت فرود بالا می‌رفت. وقتی بیژن به نزدیک دژ رسید، فرود به اسب نشست تا به داخل دژ برگرده. اما همین که هی به اسبش زد، بیژن با کمان تیری به اسب زد و فرود زمین خورد، اما خودش رو به دیوار دژ رسوند و داخل شد. از بالای دژ شروع کردن به سمت بیژن سنگ انداختن. توس دستور داد تا لشکر ایران به سمت قلعه بالا برن. جریره مادر فرود و دختر پیران از این جنگ دلش مالامال از غم بود. زمان خواب که رسید رفت و پیش پسرش خوابید، اما تا به خواب رفت در خواب دید که آتشی بلند از دژ زبانه میکشه و هر که در داخل دژ بوده داخل آتش سوخته. به تندی از خواب بلند شد، به دیوار دژ رفت. سر تا سر کوه پوشیده از زره و سلاح و سپاه بود. با دلی پرخون پیش فرود پسرش اومد و گفت بیدار شو پسرم، سر تا سر کوه پر از دشمنه. مادر، اگه سرنوشت من اینه ازش هیچ گریزی نیست. پدرم در جوانی کشته شد. شاید منم سرنوشتم مثل پدرم رقم خورده، اما اگر بمیرم از این سپاه تقاضای بخشش نمی کنم. حالا راحت بخواب مادر. فرود زره پوشید، تمام سپاهش رو آماده کرد و کمان به دست گرفت. همه کوه و دژ لشکر انگیختند،
چو مور و ملخ بر هم آمیختند. قیامتی به پا شد. از دیوار دژ سنگ میریختن، اما سپاه طوس اونقدر زیاد بود که سربازان فرود توان مقابله نداشتند. روز به نیمه رسیده بود که یاران فرود همه کشته شدند. فرود جوان یکه و تنها میون سپاه ایران شمشیر میزد. اونقدر جنگید که دیگه بازوانش یارای بالا اومدن نداشتن. پس به سمت دژ برگشت تا داخل بشه. بیژن و روحام هم سریع به سمتش رفتن تا نذارن فرود وارد دژ بشه. فرود کلاه بیژن رو شناخت، پس دست به گرز برد و چنان کرد که بیژن فهمید این گرزی که پایین میاد جان از بدنش میبره. اما در آخرین لحظه روحام با تیغ هندی به سمت فرود اسب تاخت و از پشت تیغش رو به کتف فرود جوان کرد. فرود اما همچنان اسب میتاخت تا به دژ برسه. نزدیک قلعه بیژن بهش رسید، با تیر پای اسب فرود رو نشونه گرفت، اما فرود باز هم تونست در آخرین لحظه خودش رو به داخل دژ بندازه. مادرش سریعاً پیش اومد و لباس جنگی رو از تن فرود در آوردن. بشد با پرستندگان مادرش، گرفتند پوشیدگان در برش. به زاری فکندند بر تخت عاج، نبود شاه را روز هنگام تاج. سراسر بدن جوان چاک چاک از جنگ بود. فرود لحظه به لحظه به مرگ نزدیکتر می شد. وقتی لب از لب برداشت گفت: حالا ایرانیا وارد دژ میشن مادر، همه رو تاراج میکنن و دخترانمون رو اسیر، دژ و باره رو هم در هم میکوبن. حالا وقتش مادر که با هر کس که تاب اسارت نداره به دیوار دژ بریم و تنمون رو به سنگ این کوه بسپاریم. همه پاک بر بار باید شدن، تن خیش را بر زمین برزدن. کجا بهر بیژن نماند یکی، نمانم منی در مگر اندکی. به بازیگری ماند این چرخ مست، که بازی برآرد به 70 دست. به گفتین و رخسارگان کرد سرد، برآمد روانش به تیمار و درد. زنان و کودکان به بالای دژ می رفتن و از اونجا خودشون رو به پایین کوه می داختن. جریره سریع آتشی برپا کرد و همه گنج ها رو به آتش سپرد. به سرای اسب ها رفت، با تیغی که به دست داشت همه اسب ها رو هم خلاص کرد. اشک و خون و عرق به چهره جریره می دوید. خودش رو دوباره به فرود که در حال مرگ بود رسوند. دشنش رو از لباس بیرون کشید، صورتش رو کنار صورت پسرش گذاشت. دشنه رو به شکم خودش فرو کرد و در کنار فرزند از دنیا رفت. زمان زیادی نگذشت که سپاه ایران در دژ رو باز کردن و داخل شدن. در دژ بکندند ایرانیان، به غارت ببستند یک سر میان. چو بهرام نزدیک آن باره شد، از اندوه یک سر دلش پاره شد. سپاه ایران مشغول غارت بودن، اما بهرام به دنبال فرود و جریره میگشت تا در نهایت به جایگاه فرود رسید. وقتی مادر و فرزند رو در کنار هم دید، با همه پهلوانی و جنگاوریش اشک از چشماش سرازیر شد. کنار فرود و جریره زانو زد،
و جامه پهلوانی به تن فرود کرد و رو به ایرانی ها گفت: کین از پدر بسی خارتر مرد و همزارتر. کشنده سیاووش چاکر نبود، به بالینش بر کشت مادر نبود. که از کردگار بترسید و از گردش روزگار. به بد بس دراز از چنگ سپر، به بیدادگر بر نگردد به مهر. ز کیخسرو اکنون ندارید شرم، که چندان سخن گفت با طوس نرم. به کین سیاوش فرستادتان، بسی پند و اندرزها دادتان. ز روحام و از بیژن تیز مغز، نباید به گیتی یکی کار نغز. شما به کینخواهی سیاوش اومدی، اما همین اول پسرش رو کشتی. پهلوانها همه دور تا دور بالین فرود جمع شدن. طوس هم به بالای کوه رسیده بود. گودرز و گیو با دیدن مادر و فرزند اشک به چشمشون نشست و گودرز گفت: این نتیجه غرور تو طوس. پسر و دامادت هم بیهوده تلف شدن، این هم از پسر سیاوش. طوس دستور داد تا دخمه شاهوار ساختن و فرود و زرسپ و ریو رو با زر و گوهر زیاد به دخمه سپردن. بعد از 3 روز لشکر ایران آماده شد تا به سمت پایتخت توران حرکت کنه. این بود اپیزود 22 شاهنامه به نثر که امیدوارم از شنیدن و دیدنش لذت برده باشید. یادتون نره که حتما به کانال ما سابسکرایب کنید و لایک و کامنت هم همینطور، اگر این پادکست رو دوست دارید. تا قصه بعدی، قصتون بی غصه.